آقا سلام. آقا سلام کوچولو، خواب بودی؟ آره؟ سلام. سلام عزیزم. خوبی؟ خانم فاطمه خوبی؟ سلامت. ممنون. چه خبر؟ سلامتی. خواهی غذا درست کنی؟ یه دو گوزه بیان ناش سوشو خان سوشو کنم. گوزه بیان. خب. میخوام یه بیان نیستی موقع نازی برند. آها. هیزم نیست و چه پشه برکنم. خواهی برنج مرغی درست کنی ها؟ یه خود آوان هم دوست داشته بود. بهترش. تا من وسیله رو بذارم اینجا. خیلی ممنون دست دانی. باش. بعد چه خبر دیگه؟ سلامتی شکر. هوا بیحاله. تازه خویسا و خوبی. مشکل نداره. تو هم آقا آقا سلام کوچولو. کوچولو خوبی؟ بیحالی؟ پاشو پاشو. خانم فاطمه بعد آب بزن سر صورتش. هنوز صبحیه پا شد. بازم زوری خوابیده. به خود یخزه تا آلو بود. توی یخچال زینب خانم بود. لیوان خرابی بود. یخزه نیست. انشالله چه بخششی رو انجام بدیم بعد یخچال هم براتون بگیریم. یه چند تره زینب خانم آوردم. تا که اون گوز. من دستش در میکنم. برم چتینه برام همسایه یه خورده اوزوش کنم بیام ناسش. باز کنم برم. همسایه چون اوزوش بیام ناسش تا پسی. بریم
برنج کنمش. اینا با اون یخچال همسایه. لاستش. تا سوس بیام برنج کنمش. يلا یالا سلام خانم بس مخوشی سلام زینب خانم. بسلامتی خانم فرض فرمانیه من انگور آورد برام محلیه دست در نکنه. خیلی ممنون. واقعا من انگور دوست دارم. محلی. خیلی ممنون. تا بشورش بیارم خیلی. نه فاطمه خانم شسته از نشون شد؟ نه دست گله در نکنه. خیلی ممنون زینب. فاطمه یوز. فاطمه چه خبر؟ سلامتی شکر. تا بشین خیلی. آبا به انگور بخیر. خب برو گوشه ده. آبا تا بفهمم. خیلیه برای من. بذار برای من. آقا بیا اینجا بخور. آقا بیا اینجا بخور. بشین بخور. بنا دست در نگیریم. انگورا ششتن؟ ها بنا خانه که ششت میشه. تا بخوریم میبینیم انگور محلی خوبه. این خیلی خوشمزه شیرینه. خانم فاطمه دیگه چه خبر؟ موافقت میکنیم من؟ نه خانم لغمش بشو. مادرش نمو ازونه؟ باز یه مایه نومه بیتیم نسومه. در رومه بی ماده شما ازش خوش. آقا شبیه به چای. خانم زینب دست در نکنه. نه خواهش کنم انگورات خوشمزه بودن. نه خواهش کنم وظیفه بود خانم فاطمه خیلی درست کنیم یه دو گوزه سوچه. من نسیم تیجه نچونه تو آدم. بسم الله آسان تیره نچه باب کنم. تیره نروشم. این برای خودش نوزه برنج بهتره.
زن شیطان بیا در بیرون. زن شیطان. مادر بزرگ از اون سکه من تا نداشت نبودی از اون سکه زن شیطان. من زمین من نفرختم نصفشه. مادر بزرگ چی نگو زن شیطان. من زمین من نفرختمش. زمین در اون فراخی نه. سنه شما دارم شوهرم اون بر من نفرختم. من اون همه شما خیلیم نه. سنه شما دینم یه دیگه اینه کردی نه زن شیطان. نمیخواد. این نصفی پول شبرم و بیا بیرون. من منم اون سرباز پیش دارم. دا سنه رسه باردم بیت یا نه چی میگی مادر بزرگ؟ ایگم زمین من نصفش این مال من بی نصفش مال شوهرم. خب دیگه- شوهرم فروخت. من نفروختم. زمین مال خمون نصفش. خب دیگه پولشو داد. نه پول باشه شبرم. دست که نیستی هر ده نه نمیخوام. من نفروختم. نصف چیش مال تو بود نصف تو مال شوهر. نستش هم یکی ده مترش کردیم زمین نصفش این مال شوهرم نصفش مال من بی. من شوهر من نصف مال من نفروختم شه. خواستم من بسید ایران مادر سرباز بزرگ. یارم. نیخوام بیرون شو. سرباز هم باید مثل سنن دارم مثل سنن شبرداشت کنیم برای 10 تا سرباز باید آدم مثل سنن دارم بعدی هم رشته بشه پیدام نه با پول شبودم و الان سرباز یارم و بیرون مادر من پیل دارم بریم پیل دارم میرم سرباز میارم سره. مادر بزرگ الان مادر بزرگ بیا داری چی میگی؟ چرا هزیون میگی؟ میگم واپی من نصف زمین من نفروختم. نصفش شوهرم فروخت. زمین نصفش مال من بود. یه پی واپی شبودم و بیا بیرون و الان سرباز یارم. من کرده خوزی کرده برداشت بود از اون رفت یه برجه برداشت یاردی که زمین خان زمین مثل به نام خمین نصفش موز مال. پی زمین نه دارم میخوام. سنه شهن دارم نه دیزی میگو نه من میرم سرباز یارم سره پول شما. برو سرباز. برو سرباز بیار. سرباز چی بیاری خودت ضایع میشی. زمین کاملا مال خانم فاطمه. زمین که نه نخمه خدا دیوونه. مادر بزرگ من و یار نیام با پیش زمین آزاد نامه ما شکایت نکنید شکایت نمیکنم باشه من شکایت نکنم در همه شیم بزام بیا و زمین چه فروخته به سنشن دارم پیشن دارم دامه از اون دیوونه به خدا این. یه حافظه شو دست داره همه شیای با می دعوا کنی همون پسرش به پسرش هم داشت بورد دش متدش پسرش خانم فاطمه مگه مادر جان به عزت دیگه دیوونه. این اصلی نه سنه نداری زنا سنش هم داشته می دادی و سران نه کام شاید برای پلیس بیان نشونش برام ایسیای گو می پلیس زمین برام نصف زمین نفروختم مال منی کام باشه برای پلیس بیا الله حالا پلیس بیار برای پلیس بیا تو اینی هم خوب کار کنی من میخوام شکایت کنم من این چند روز خواستم شکایت کنم وقت نچیدم خانم فاطمه سرباز من شکایت کن. آره خواهم شکایت کنم من شکایت اصلا سر دروغ میگه. اصلا این نیاری من همون رو اومدم میرو مترش کردم پیش زمین دام سنه رو بجه بهت ندادن. ها خب سنه درست دیگه دیگه باشه برای هر میاد میگه نصف زمین و فقط مال شوهرم بود نصفش مال خودم بود فقط مال شوهرم فروختم. مگه دیوونه؟ نه همش دروغه همه کل زمین الان من این سنه خواهش میکنم خانم فاطمه این فکر نکنن سرباز بیاره. اگه بیارم شکایت کن خیلی. باشه من خدا کنم چه سربازه کنه بیاره من میخوام شکایت کنم من از دست این خواهی همسایه خیلی اذیت و بیرون واقعا یه از پسرش در رویاست زندهش یادای بهش از او دوباره یاری گم زمین خیلی زمین من بینم منم با شکایت کنم من باید البته نفت بالا بشین واقعا خسته و بیرون خانم زینب با این رفتار مادر بزرگ شیوه میکنی من گناه دارم من این قریبم مادرش خیلی برخورد کرد خانم فاطمه هر موقع که مثلا حوصله‌اش سر میره یا هرچی میاد جیرش میده به خانم فاطمه بدبخت. یه جا که عصبی بویه یا اعصابش خوردی بوی اصلا مخالیشی کنی من بینم کاش اصلا این زمین مثل کاش تو برفتم یه جای دوری کاش اصلا شی مچه ما عباس چی بلا روز مبرم خسته و بیرون زینب خانم خانم فاطمه درش کنم میگه پولشو بهم بده نصف زمینو. چقدر زن دیوونه و بیرحمیه. الان
انا ما پیل یا مزه زمین چه انسان تمام پیش خیرم یه سال خوده و بی خیر مش خیلی ساله خانم فاطمه این زمین خیلی این زمین مستیرم پیش اندام سنه شن دارم مگه شوهرش امضا نکرد؟ امضا هرچی برجه دا پیلل تاوی شدم آقا من خسته و بیرم ای زندگی یک کاری میکنی که برای زد خودکشی کنم با این رفتار مادر بزرگ من مثل گناه چرم بی خانم فاطمه خواهش میکنم مشکلی نیست سرباز اومد اگه این چی نمیاره اگه بازم بیاره خواهش میکنم اصلا تا خودمون زنگ بزنیم میشه سرباز چیکار چه کنیم داره میاد اذیتت میکنه واقعا همه خمم نخواستم شکایت چکنم ادا خوب کاری کنه اگه خدا کنه چند بیارش من میخوام شکایت چکنم من خسته و بیرم خانم خانم فاطمه مگه زمین کامل مال تو نیست ها سنش رگان دارم کامل پیش اندامه پس این چی نو میگه نه شاید مثلا اینو چه در پیریبون هزیونی گون حافظش آقا تو خدا کنه چه پلیس هم بیاره حق با منی من میخوام شکایت چکنم برای 10 تا پلیس دار برای دارگاه پاسگاه هر دار چه برای مستند دارم برجه دارم چه شورش امضا چه پیلن تغییر دارمه دوی نخواهم تا دستمونه بشون یه چیزی بخیم دیگه با برم نه زی نخواهم نه والا نیرانی خواهم زن تو بیمه نه این صرفی نه زی نخواهم میخوام رید لباس باید بینزن دم چشینه تا بینز بخیم بعد نمیره هلا میخوام نه خانم فاطمه دیگه با برم نه خانم زی ناراتی بیم والا جبره نه خانم فاطمه با برم زی نخواهم بله هلا تیل پردو بیارن لومه غذا بخور باشش کنم بشه برهمش این باشقا بشو بعضی خانم و دستی مادر بزرگ کنم خورم این چند وقت همه چیمه ازیت میکنه نه دست کنم ناپی زمیش دارم سنه چند دارم خسته و بیام لباس بی لیاقت بی ارزش هده الان جلوی مادرش نجفته چیگه میخوام رنزه نخوانم دیگه میخوام رنزه و مادر نمیتونم نه مادرش خواه با پلیس بیاسیم دخترشم خیلی دستت ازش میکنه واقعا من خسته و بیام دستی زندگی کردن با لازم نخواهم باشیم صحبونه بچش ببش دست بشونی خود آوام دستتونه بشونی داخل همون دستم شوش خیلی دست غذا درست شد آقا ماما باید دست بشون مامانی با مایه زینب خانم بابا باش دست دانش دمت تو واقعا خانم زینب میبینی مادر بزرگ زقه بی رحمه نمیدونم خودش همینجوری هیچی به دنیا نمیفهمه یا چی Oxidasım, dedi? Come. Okay. Come on, dest
بابا بخش زن بخوش مامانی عزیزم انگور کرده ماکمش بخوام من فقط دست خانه سیر همیتون خانوزه امین نزن که من داره بشو خانم فاطمه خوشمزه بود. نوش زود یالا یالا سلام جناب سروان. خوبی؟ حالت خوبه؟ جناب سروان واقعا این خانم از این خانم شکایت داره. هر روز داره مزاحم میشه. من هم می‌خواستم چند رو پیشم بیام و شکایت این خانم بکنم. یا همه شیار مزاحم مایه بود. همه شیار مال آز. من زمین مش نصفش مال خمه نفروختمش. خانم این بزرگ اومده دادگاه شکایت کرده یا ادعا میکنه نصف زمین مال منه. این داخل آقای دروی کنه میخوام سند دارم پی سند دام شه پی زمینه. خانم الان زمینه سند بند تیمی به تا بیار میشم. نه الا وایسا. حالا خانم این نوشته سند این سند استاخ زمینه دیگه. ها. نصفش مال اسکندر حسین پوره، نصفش هم مال این خانم مرزی حسین پور. الان اون روز مراسم خیمش این یه حرف نزه. الان نه اسکندر حسین پور نصف رو تو فروخته درسته؟ الان نصف این خانم نصف زمین مال اینه، نصف نفروخته. الان اون روز نباب گفتن ایسای چرا این چه حرفیه جناب سروان؟ اصلا همش درو که درو سند تو بیا خانم. من زمین و خونه بیو کنه. بشه نامه سند تو بیاری. الان تو نامه سند تا بیار، نامه سند تا بیار. من زمین ما نصفش الان میخوام. نصف زمین مال این خانم مرزی حسین پور، نصفش مال اسکندر حسین پور. من نصفش مال من میخوام. نصف چی مال توی خانم فاطمه پول پرداخت کرد؟ نه قولم نیستو. اوش چی پول پر خودت هم مزا بودی چی پول پرداخت کرد؟ خانم بدش زمین نامه یه حرف خانم فاطمه برو جلدشو بیا. نه جلدشو نمیخواد، می کافیه، جلدشو نمیخواد. یه میسن زلشن داخل جزیرشن خاصی آنسی تو این از درست اسکندر حسین پور. نصف زمین مال الان خانم وایسا ما ده بذار صبر کن. میشه نگاه کنی بخونی سند خانم فاطمه رو؟ الان درسته نوشته فاطمه خالدی، درسته اسکندر حسین پور فاطمه خالدی.
بله الان امضای از چندر حسین پور هم امضا معلومه، امضای فاطمه خالدی هم معلومه. الان این خانم امضا نزده. حالا اون روز میترسم بگو چه نصف زمین ما این خانم قول نه من شکار دارم اینو هم خاصه سوء استفاده میکنین. میخوام زمین و نصفش مال منه، نصفش مال من. شوهرم نصف فروخت تو. این خانم میتونه شکایت کنه تو از این زمین بدازه بی. نه من شکار دارم. اون روز هم با وقت بجرفتین تو نصف زمین مال این خانم نگفتین. زنان نصف زمین مال. الان زنان سر خانم فاطمه تو با زنان سر عملو صحبت کن. الان چی میگه؟ میگه نصفش مال خانم. اون روز اینه؟ رفت این زمین بخرم. من اصلا نگفته چه نصفش این مادر بزرگه. گین که در این خانواده خودتونه. حالا خانم این داخل این صدد معلومه. نوشته نصفش این مادر بزرگه مرزه حسین پور، نصفش هم اسکندر دا احسان پور. الان نصفش هم به تو فروختی. حالا اون روز ما رفتن خریدیمش این حرف نزدن. گین کامل نمی زمین مال خمونه فروختونه. شکایت داریم، ما شکایت داریم. اینا دروغن. این زمین کامل پولشو پرداخت کرده کامل. نصفیه جناب سروان. نه خانم الان داخل صدر معلومه چه نصفش به نامی خانومه. اون روز اصلا ما نگفتیم. پولو کامل پرداخت کردیم. حالا یه کمی هم اینا گذشت کردن چی گفتن طوری نیست. یه چند گفتن سیر خانم چه غریبیش که نوری زمین هم اینجا نه کچم یه خوردش و پیلش گذشته من الان زمین میخوام. من شکایت آقا جناب سلام من هم میخوام شکایت این خانم بکنم. نه من میخوام شکایت این خانواده نکنم. اینو اون روز سوء استفاده رو می‌کرده. الان هیچ کنی تو شکایت کنی، سخت شکایت کنی. یه خانم نصف زمین مال خشه، سخت شکایت. الان اون روز نیترسم بگم چه نصف زمین مال خشه، چیزی هیگم. شاید که داورداری خواهم بکنم. نه خانم من قول ندارم. نصف زمین مال خوش بی، نصف هم شوهرش بی. الان این امضا نچرده، فقط شوهرش امضا کرده. خب ای امضا بچرده ها تو درستی. ولی خوش امضا نچرده فقط شوهرش امضا. خب مگه شوهر با اون ربط داره؟ خود دوتاش یه نفرن. من نمیخوام شوهرن یه خانواده. نه من نیست. من مثلا معلوم این خانم امضا نشده فقط شوهرش امضا کرده زمین به تو فروختن. الان نیست. بله منم میخوام نصف زمین من نفروختم ویو ایزم شیطان یه من بعد زمین من میخوام. خب مادر بزرگ اون روز شما من زمینه به تو سیرام اون روز چی نگفتی چه نصف زمین مالتنی گفتی از کل زمین شنچنگی از کل زمین مال خانواده خمونه فروختی. جناب سروان اینا اصلا خب زمین و پولشو دادن. نه ما زمین نفروختم نصف شیطان. خانم الان نصف زمین مال این خانمه یا خانمه فقط شوهرش فروخته زمینو به پولشو داده خود چه ربطی داره؟ پول پرداخت کرده من. تو الان نصفش پرداخت کردی نصف زمینو الان نصفش مال اینه. حالا اون روز خانم من اصلا هیچ ربطی نداره نمیدونم پول زمینو کلا دادم دو برابرش داده بودی ربطی نداره واسه این چه نصفش مال این خانمه. اینو شاید خان که داورداری هم بکنه من اصلا قبول ندارم من میخوام شکایت کنم. الان خانم هیچ ربطی نداره که چجوری کلال پیدام زمین نصفش این مال این خانمه این خانم حق داره نصفش مال اینه. زمین نمیخوام چه من شکایت نکنم. من اون روز من می زمین بسو همون رو بگفتی چه نصفش هم مال منه. جناب سروان ما شکایت داریم. هیچ شکایت نداری. آقا جناب سروان استام شکایت نکنم. اون روز من زمین سرام با بگفتن چه نصفش این مال خانمه. ولی نگفته سیما نگفته. الان نصف این زمین مال این خانم. خب چرا خانم مادر بزرگ تو چرا اینقدر بی‌رحمی؟ نه من نمیرم زمین برمیخوام. چه ربطی داره الان حقش هم میخواد. چه ربطی داره حقش. خامون کلاهبرداری کردن میگی خانم. چه ربطی داره الان اینجا نوشته نصف این زمین به نام این خانم. الان جناب سلام حق هم ببره. الان اون روز مراتون این زمینو بخرم اصلا نگفتن چه نصفش مالین. گفتن همش مال این خانواده این مترش هم چردن. با خانم یه مأموری هم وظیفه من انجام میدم. الان این خانم اومد داخل دادگاه شکایت کردی. الان ادعا کرده که نصف این زمین مال منه. اومد شکایت کرده به علیه تو. الان تخیل زمین میخوام نیرم. الان این زمین چه میخواد؟ این فقط الان شوهرش فقط امضا کرده نصف زمین فروخته به تو. نصف داش مال این خانمه. امضا نکرده. الان باید سکنم. الان یه برای پرونده پیش بره دایره زمین بعد بسید. الان این پولی که میدم از زمین هیچی بوی؟ نه مالتنه نصفش مال این خانم. الان نصف این زمین مال این خانم. الان خانم حق داره. زمین میخوام.
حالا چرا اون روز آخر نجرافتی که نصف زمین مال کنی؟ خب زمین میخواد من بر دارم برم زمین شورم برش فروخت من من نفروختم بر میخوام زمین میخوام چطور؟ لا خانم فکر خطا بکن من لا خیلی نیستی پاسگان آوردم سره سرباز آوردم سره حالا اون روز این سنه را نشون نره. نه اون روز این سنه اصلا نشون نره. ایشان خواستیم که دورداری هم بکنین، خواستیم پول منو بالا بچشین. من شکایتی نکنم، به همون پول نصف پیل منش دامت بود برینم. زنی شیطان همون نصف پیل هم سی تیله زمینه. لا خانم الان یه خانم حق داره نصفش مال خشه زنم سرم اون روز من راه زمینه سام فقط این سنه نشون بدان انزال چند دانه دستان. او هنه نشون نرانی. حالا این نه که دورداری این واقع که دورداری. الان هیچ رابطی نه تو بگوی مثلا بگوی کلر پیل پرداخت شدم یا نه ولی نصفش مال این خانمه بعد این خانم حتما امضا بذاره پشت این سند ها امضا نچی فقط شوهرش حالا اون روز های تیمو بینی تست بگو من نصف زمینم. زمین نخواد نه شاید یه دیلش نخواست هوای دور زمین گیرون شد زمین گیرون نبید میخواد حالا اون روز جرون چه جرون چه ما جرونه. مدخلیرمش جرون نه، هیچ نه. ادامه سند داره الهی سندش هم ایرانی پاولو نیست اون پاسگان آوردم سره جناب سروان به خدا این خانم گناه داره اینا دارن سوء استفاده بهش میکنن. آقا اصلا من هیچ داخل دست من نیست من یه مأموریم وظیفه‌م اعضا میدم این خانم من داخل دادگاه من این روستا قریب و ایش که نه آرام با این پسری ازدواج چیدم یعنی پسر فوقش نگور زایی پسر من نگور چیزی زایی گوله زرم این فراره شدی مریض شدی خوش مریض بی خوش قبلا هم مریض بی مریض نبود جناب سران یه ما فوق سر ما با ازدواج شدیم در روز خونم نبی همش یاد مثل بچه صاحب بچه شهرداری بری از دوباره سنه یاددار یارگی و نصف زمین مال منه این همش که دعوت دوریه من قبول نیستم من اصلا قبول نیستم هر چیزی انتخاب بکن لا خانم این یک خانواده‌ای به من مربوطی نیست من میام وظیفه‌م اعضا میدم یه مأموریم یه اومده داخل دادگاه شکایت شده به علیه تو الان ادعای کنه نصف زمین مالی خانم پیغام معلوم نوشته الان سند به نام نصفش مال اینه مثلا خود من سوال نمیری بیا بخون سکون جناب سرمان سوال نوری ولی اون روز شورش انزال چه خوش انزال نه چی الان این نوشته نه بابا گفته چه نصفش هم مال منه نصفش به نام این خانمه نصفش هم شوهرشه جناب سرمان با باز که نام گوران زمین میخوام زمین دارم خانم من یه مأموریم اون وظیفه‌م اعضا میدم نیستی داخل دست من همش یا اذیت میکنه آزار میده نه زمین من نصف زمین میگم ما دست را بردا خواهش کنم همش یا همین آزار اذیتی کنی هم به کردیچ برداشتی بردیش نه زارو شیطان زارو الان نمیخواد دعوا کنی خب وایسا نمیخواد دعوا کنی نه من به خاطر میخواد شکایت کنم همه باید سوبیا که تش میزنی الان خانم تن نمیخواد دعوا کنی وایسا من هم بده یا استرس یادم ممکنه میشه بتام سر وقت سب داغو به خاطر چه همش حمله کنیم ما اذیت میکنیم اصلا مشکل خانواده ایشا و من چیز مربوطی نیست میگم مأموریم ما میگه وظیفه من انجام بده الان خانم الان نیست این زمین مال اینه یا یه جوری محلی حلش کنی یا تو به این پول بده یا این تو به تو پول بده آقا جنازه‌ام کور پیل بیام من زن قریبیام بدبختم کور پیل بیام حالا ایتونه پیش برای چی حالا ایتونه پیش برای چی خانم تقا وایسا نخواد دعوا کنی خانم خانم ایتونه پیش برای چی دادگاه بیشتر مکافاتی بود مشکل پیش میاد جنازه‌ام فقط پیش میکور بیام میخوام پول میده از این زبرم از این زبرم من خیلی زحمت شانسی وقتی چشیدم یا پسر سالن که قبول ندارم بیا برو خانم یه درستی بکن نصف زمین برش پول شد یه جوری محلی حلش کنی البته چه دادگاه خانم هیچ چیزی دست من نیستم میام مأموریم میام میگه وظیفه من انجام حالا خود تو نیت یه طور محلی حلش کنی چون مثلا که خانم جناب سروان این کسی رو نداره به خدا این بی خانمان بود با هر کمکی به اینجا رسید چرا درک نمی کنید شما خانم الان این خانم ادعا کرده نصف زمین مال منه الان صدر چند داخل اسمش هم نوشت زمین میخوام نصف چه خواهم مثلا پیسه میشه الان نصفش کور بیارم میخواستم پیل میخوام زمین میخوام من بگم صاحب چه شده دادگاه بشه شده زایل سی تو مشکلی بود بریم داخل زندون
تو یه طوری محلی هدش کنی یه طوری زمین محلی هدش کنیم بیا برا بیرون استادش نامه خپید نه زپی زمینی نبرمش پول نداره نظر ولی این دفعه من خون پیش میدم ایره بیرون بشه این خانم بیرون که انت میزنی خیلی زمینش بخری نصفش این دنا از همه خرید آماد ابزوار نه، کار بیرون کنیم میشه. من وقتی چشی اون سری بیرون بشه نه نه، بیرون خالا آقا وایسا خالا آقا وایسا آقا وایسا خالا اینا درست میگی من پول زمین رو بهت میدم پول خونه رو بهت میدم از اینجا برو ما بی. به وقتی درست شدیم ما به 20 سالایی و ایتی بیرون نصف پول خون میدم بیرون شه درست میگی این خانم درست میگی دیگه نصف زمین پوش ادام و خونه هم پیش ادام یه بره بیرون درست نه میگی نه سلامت سکنم همه بدبختی خونه رو درست رو هم میدم باید بد سر کوبرم الان چه زمین رو دارم چی جای دارم چه ببرم نصف پولانا تخ نمیدیم ما خون میدم بیا بیا بیرون الان با پول پی زمین بیارم بیا بریم بیا خون میدم اصلا بیرون بیرون بشه بیا قریب بیایی رو هم بده و بیتو از کار کنم و این کنم پیت برامه نصف زمین مال مدی یا خدا. اشاره نصف شفرو من نصف نفرو مال خمه پول چه میخوام خانم تو چه شما کلاور داری مادر بزرگ نه، همه نه تو کلاور داری شما خانواده تو خیلی یا برام تو بریم تو یازم خانم تو چه شیطانی زحمت چشی اون یه خونه ساختم خود پی زمینشو برش تا بره نصف پیش داری پیش اصلا نه آقا جنا سلام بس پیچ رو بده زمین مال خودشه پول بیا بهش بده چرا پول بهش بده زمین شما اصلا این دادگاهی بشه شما رو بدبخت میکنن الان نصف زمین مال اینه زمین جرون الان این خانم هم خوب میگه من هم پول زمین بهت میدم هم پول خونه تو بهت میدم از اینجا برو بره کجا این زحمت چشیده جناب سروان خیلی سختی به چه بازیات چیه حالا من چی بگم این خانم حالا الان چند چه هم بده بیرون سختی مادر بزرگ اذیت میکنه این بچه شیطان چیزا مال بسرتی سلمان بود زده نه خانم درست میگه میگه می زمین نصف شی خرام ساختمون تو میخرام اینو بره حالا من جنا سلام سکنم بگو برا سلام خانم تایی خانم فاطمه دایی گناه داده تا بچه داره واقعا خیلی زد چشی تایی خونه رو درست شد من زمین من شوهرم نصفش مال من بود نصف فروخته من نصف زمین من میخوام تو میگوی چه تو چی کاره گناه داره زینب ها روز برون زمینه به سورا تو چی کاره چه من نصف مادر بزرگ نگی چه نیستش مال منی میخوام ایش اندامش سنه هم دارم انسان هرچی خانم بزرگ از خانم تو رو خدا ازتش نکن گناه داره تا بچه داره اما بیرانه چی پسر من ابو فراری چی زن شیطان هیچ او سبش چرا مادر بزرگ نگم به درباره نگشتی که من نمازان به شهرداری بیش من زمین من دام شوهرم خیلی الان شعار تایتی که رسیمو هیچ کاری نکسیمو این هم خودش بیننده درست یا دادو پیرامردی بیدم ایست اومده هم الان بردیش خیلی وقت حالا چه بردیشی حالا خب بزرگ بدیش گناه داره الان تا خب بچه پول داره نمیدم بیا ایرو بیرون بشه بیا نصف زمین ندارم نصف زمین ندارم بیا من نخواد یه یا خانم یه توی محلی بدش کنی من چشم دادگاه چه مشکل پیش آسید زنا سلامت سکنان یه پیده و من پیده خانم فاطمه خواهش کن یه نام زشتش کن خانم فاطمه گناه داره تا بچه داره چه داره من زمین من نصف چم خانم برقص خانم چی کاری؟ سال دعوا میکنی؟ من زمین الان یه یه قانونی هشی که دیگه سید دعوا کنی تو هرچی بخود از دینه پسرتی قلماتی من میکنن اینو لیشه نبرن بیرون حالا خانم یه خانم هم خوی گمی اگه هر زمین تبتی خانم هم ساختمون کرد های گوچه زمین زمین برای کرد زمستون هم بخواه با ایشی که ما با کوبرا با این پول بچه با بخواه کوبرا پول میدون نصف خمیدون با بیا بیرون با پول یا بیرون بیا برای تو چه کاره خانم برقص خانم برقص نمیخوام چه کاره یه چه کاره خانم الان تخیل بگو چه میخوام نصف زمین من نفرختم امضا نچیزم پولم میخوام یا پسر من ندارم زن شیطان خانم ستونه گوزرا تو هشتم تو راستی هیچ کاری نکشتی برداشتی بردیش من نداشتی بردیش من زن خوبی خواستم خانم یا نصف زمین بردیش برا بریش من نیخوام بیا یا پول بهش بده نصف زمین شو یا هم این ساختمون رو بهش بده پول بهتون میده از اینجا برو خب بیا هیچ وقت قبول نکنم زن آسرم من با این بدبختی خونه رو درست شدم
کسی کاری چی شای کنی خانم الان یه نصف زمین مال اینه، الان نصف زمین الان یه مالک زمینه، نصفش بدام میشه. نصف تمام بده با این سابی خالی شده. خب چه میشه؟ خانم یعنی درستی. خب. یا پیل بهش بده یا هم ساختمون بهت میخوام. آدم زنا اصلا پیل نرانه تا پیل این یعنی ناشه برای بچم بخرم خب زنا سرانه چرا کنم؟ الان خانم یه نصف زمین مال اینه، الان این حق داره. الان میتونی شکایت کنی دادگاه بشه مشکل واسط پیش بیاد. من داری ادامه چه کنم کوبرا خانم ما نمیشه خواهش تو کنم خانم ازش نه بیرون خانم من اون چه فردام بیام علی پول نده فردا نچرده فردا نم بیرون چی خانم خود تو یه طوری محلی هلش کنی. من دارم خب من دارم تو باشه خانم. سوال بیام از این زن نبینم این تو نامه تمجی نامه سنتون. ولی تا فردا این دارم سند ما به فردا فردا سنت بجین. کلان بیام بیرون دادن ایران نبینم حالا خانم تا فش خطا بکن. یه طوری محلی هلش کنی یا یه طوری سلایش به. فردا بیارم ایران دکلان نه پول من میخوام زمین من میخوام خانم یه طوری محلی هلش کنی. دختون زنا سرانده من یه طوری هلش کنی که در کار و دادگاه و پاسگاه ما چشش در مشکلی تو پیش بیاد. زنا سرانده نشناس باشه تا هم. صبح چه بیام بین جناب سلام ولی به خدا من این پول رو کامل پرداخت کرده. با درسته که پرداخت هم کنی خدا نصف زمین مال اینه. هر چی بگی دوباره برام پرداخت کنی بعد امضا اینو بگیری که بتونه کار کنی. الان نصف زمین مال خانمه. من میتونم همون یه سپید از شوهرش بسونم برم همون قید زمینش من این کار کنم شکایت داره. من شکایت دارم من تو نشناسه من پاسگاه نشناسه خانم نصف زمین مال اینه الان این حق داره. هر چی بگی حق داره. الان خود یه طوری محلی هلش کنی مشکل پیش میاد. مش الان پیل زمین پرداخت چرا باید کنم الان بابا شوهرش همون پیل بسونه زنا سلامت نشناسه نه یه الان خمره نماز فقط شوهرش امضا کرده. خب باشه من دیگه باید برم. خودتون یه جوری محلی درستش کنید. نذارید کار به دادگاه پاسگاه بشه. باشه جناب سر باشه فعلا کاری نداریم. سلام خدا خانم فاطمه واقعا هستی واقعا ما نبزرگم به من بخشی از کار دست یا برات کنم آه نه خانم باید کنم واقعا فاطمه خانم دونن چی کار کنم واقعا مادرش خیلی خطرناک بی مادرش خیلی بیرحمه واقعا هرچی بوخ دیگه زینه پسر شیده واقعا الان باسقای الان دیگه بچه داره الان دیگه در شده الان واقعا باید تلاقم و عباس بسونم من دلی کنم با عباس زندگی کنم این چه وضعی شده فاطمه خانم خواهش کنم گریه نکن پی زمین نصف پی زمین کرگان خانم الهی خانم میگه باید نصف شبه بری پیشه او روز کنم پیل پرداخت کردم این سنه رو هم دانم امضا کردن دانم الان یعنی این مادر عباس این راستی که چو نه من خیلی- از سنه چو بیخون دیگه خلشن اینه مادرش خانم زینب بله اینجا با انسانیت باشیم. خود دیگه فاطمه پول رو پرداخت کرد. یه ذره گذشت کردن خود دیگه مشکل نبود اونجا دیگه. اینش کجا بود که میگه نصفش مال مادر بزرگه. زیان نبیه خود میزن یه چمشه گذشتن گفتن چیزان قریبیه یه چمشه این کنسی ولی نوی سو استفاده کردن زنه خانم اینو کلاور داره خانم فاطمه شما میتونیم گریه نکن خانم فاطمه تا بریم فردا داخل پاسگاه شکایت این خانم بکنیم که نیادش سوء استفاده کنه. سند هم فردا میبینیم هم زلدش و هم اینو و همه شو با هم میبینیم داخل چلانتری. باشه تا بایمش میرم خانم فاطمه شاید واقعا این رو دادگاهی نبینه قبولش کنیم خانم فاطمه باید شکایت کن خانم فاطمه نجان نباش اینا همش هیچه. این سربازن یه سربازیه چیزی نمیدونه. ما فردا میریم داخل چلانتری
سندار هم میبریم. همه چیز هم خودت به چلانتری بکن. آقا همه چی نش بکن چون پیش زمین مدام شی این از سنه شورش خشومایی که در زمین مید چی واقعا فاطمه خانم ها تسوی استفاده کنه. دیگه شاید بخوایم یعنی معنی من ایره بروانیم مستر سالم خونم نی رمده خانم فاطمه اعتبره واقعا باید تا بسه می ایکو بیابون دیگه داره زمستون یا پوز یا وا سردی بوی دیگه کاری کن زمستون شده این زمین نمد مسونه. واقعا فاطمه خانم تو خیلی زحمت کشی تا این خونه رو درست کردی. واقعا من سختی خونه رو درست کردم زینب خانم واقعا اصلا این نمیدونم بگم چه خانم فاطمه من نمیتونم کاری برات انجام بدم. اگه تا سبب فردا باید بیام من تو دادگستری شاهد برانسید. زینب خانم دست در نکنه شما نیخوا در جایی کار لو بود نه خانم فاطمه واقعا حیات این میگو واقعا خیلی برا سختی باید تا بچه تا من فردا برم این پاسگاه دادگاه یا فردا نجف برات میرم به جدی و شاهدی شاید دم. حاسم میشه زحمت بچش بیرسی باشه خانم شاید فاطمه اشکال نه واقعا با هر کاری که میسید وظیفه مونه. خیلی واقعا ممنون تعیین زینب خانم. غریبه ای از باید بچه کچی چی فاطمه خانم مادرش خیلی خطرناک بی خواست من انکتاش بزنه دیدی؟ واقعا بی رحمی اصلا رحم ناره هم واقعا اصلا تا هرچی بوخد دیگه زن خانم فاطمه سرشی این سند و فردا خودم میام باهات بینیم داخل چلانتری همه چیزو چی بهش بگی یه شکایتی هم به این خانم و مادر بزرگ بیرم کن دیگه مزامنش من با حتما همین کار کنم نمیخواد ناراحت بشی خانم فاطمه. نه از این ناراحتم چه پیش زمینه که پرداخت چردم سنر دارم ولی از دوباره من دیگه نیست زمینه مادر بزرگه این هیچ حقی واقعا فاطمه خانم نداره بودا مشکلی آورداری بهتون خان سوء استفاده کنه ها این زمین عد بسونه یعنی آوارت کنه باید تا بزن واقعا مو عباس آقا هنو ما چی بگو این زمین مال خودتونه نه من دیگه شب شو من دیگه با برس پدر مادرم نگران شدم هر خیلی کاری ممنون به دست دستم در بر نکنی. یاد برات انجام میدم. خیلی ممنون از لطف دست دهنه که خیلی ناراحت خوش اومدی. مادر من عزت چی؟ واقعا رفتار خیلی بدی داره واقعا فاطمه خانه هر کاری برو درام بر تو دست میاد اون انجام داخل. میدم. الان من دیگه با برم پدر مادرم نگران خیلی ممنون زینب دست در نکنی واسه من دیگه کار نداری؟ خانم زینب خداحافظ دست در نکنه با فاطمه هم دردی میکنه. خداحافظ تا فردا سلامت زینب خانم خدا باتیان خبر شادی خیلی ممنون از لطف بزرگت ممنونم دست در نکنی زینب خانم خب شد. خانم فاطمه ولی این یه نامردی بزرگی بود که برای تو انجام دادم. آقای نمره تو عزیزم این قبل نمره تو میش برو تو دام میش تو لیوان ها اوکم لیوان طبخی اوکم لیوان این یه نامردی بود که به خدا خیلی درد داره. ها ها میش تو باشه تو Malaysia. راستش من هیچی نیترسم Malaysia. شلا سنه اعدام میرم دادگاه Babati. تا Babati. همه چی Babati. Babati. واقعا حق باقمه که زمینه که دن دام شونه یه سنر شی اینو نیته که دورداری هم کنه چرا نیته که دورداری او عزیزم بقول برو دیوان تا کنم رسید
فردا هم سنر کامل یه دایم برام دادگاه امید شده درستی کنم بیلونی تکی دعوت داری یا میکنه خانم فاطمه من صبح حقی هیچ کاری ننوانی من صبح زود میام. خانم فاطمه صبح زود میام، نامه شو زیل شو سند و همه شو کامل برمیداریم. و به داخل دادگستری میبریم. همه چیزو که بهش بگی مشکلی پیش نمیاد. خدا دونه این مادر بزرگ بیرحم دیوونه رفته چیزی بهشون گفته، اونا هم باور کردن. فردا ما میریم داخل چلانتری، همه چیزو با سند و همه چیزو بهش میدیم. دیگه سند هست، دیگه امضای شوهرش هست. خانم فاطمه من دیگه مزاحم نمیشم. خواهش میکنم استرس ناراحتی برای خودت ایجاد نکن. نه من دیگه زن خیلی نمیخوام یه چی اذیتم کنیم. من باید پس بچه بر بیام. آفرین. مشکلی پیش نمیاد. ما داخل کلانتری فردا بریم همه چیزو بگیم، یا اگه خدای نکرده دیگه اتفاقی افتاد میریم پول از شوهرش میگیریم میدیم به آره من حتما باید کار کنم. دیگه پولو دادی به شوهرش، نصف اون مال اونه مال اونه چیه؟ خواهش میکنن نجان چیزی نباشه، انشالله همه چیز درست میشه. خیلی ممنون. دست دادن خداحافظ. سلامت. آوا خداحافظ. خداحافظی کن. بای بای. خواهش میکنم هوای بچه ها تو داشته باش. باش. خدا کنه که اینجور نشده باشه. دروغ باشه همش، سند مال مادر نصفش مال مادر بزرگ بی رحم نباشه.